خدایا شکرت واسه نجابت و حجب و حیا. شکرت که فهمیدم حیا فقط یه مرز نیست، یه نوره، نوری که از درون آدم میتابه. شکرت که یادم دادی ارزش واقعی آدم به دل پاکشه، نه صدای بلندش. شکرت برای عزتی که فقط و فقط از سمت تو اومده و برای نگاهی که هنوز نجیبه، هنوز زنده است. خدایا شکرت تو روزگاری که همه فریاد میزنن واسه دیده شدن، تو یادم دادی آروم باشم، سنگین باشم. شکرت که یادم دادی نجابت یعنی خودت باش، بی نیاز از نگاه بقیه، برای دلی که هنوز وقتی ظلم میبینه درد میکشه. شکرت که یادم دادی حتی اگه نمیتونم کسی رو کمک کنم، لااقل نمک رو زخمش نپاشم. خدایا سپاسگزارم که نذاشتی قاطی این همه ظاهر باطنم رو گم کنم. شکرت که عزت دادی نه ادعا، یادم دادی ساکت بمونم وقتی لازم نیست خودم رو ثابت کنم. خدایا شکرت که یادم دادی سکوت همیشه نشونه ضعف نیست، گاهی عزته، گاهی یه جواب قشنگ واسه بی احترامی و بی ادبیه. شکرت که نذاشتی از دلم کینه سبز بشه و هنوز میتونم از دور ببخشم و رد شم. خدایا 100,000 مرتبه شکرت برای این متانت، برای این آرامش بی حیا، برای دلی که ساده میگذره ولی بی تفاوت نیست.